خب دقایق قبل از اینکه بریم ورکشاپ و من داشتم به فکر میکردم که الان فرصت خوبیه که یه لحظه سریع اینجا رو نشون بدم، چون هوا روشنه و وقت هست بعد سریع برم. ما دیشب آمدیم اینجا و همونطور که قبلش گفتم با سری معضلات مواجه شدیم و در نتیجه اوضاع به فنا رفت. خب همونطور که می‌بینین این مبلاییه که اسمبل نشده چون یه قطعه‌اش کم بود و یکی بعد روی این مبلایی که تخت میشه بخوابه، ولی خب وجود نداره فعلا. بعد اینا یه یخچال اینجا بوده، بعد اینجا گاز الان ما نداریم، نمیتونیم اینجا آشپزی کنیم. اون کسی که اوردر داده به جای اینکه یه دونه گاز اوردر بده یه یخچال دیگه اوردر داده، یعنی ما هم دونه یخچال داریم ولی گاز نداریم. بعد اینم اونوره، اینجا هم ورودیشه و یه اتاقی که فعلا همینجوری وسایلمون ریخته. اینم همون دستشویشه و اینو بهتون نشون بدم. نمیدونم واقعا واسه چی. و یک فضای خیلی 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 بزرگی این پایینه که لاندری و این یه سری فضاهای خالیه. خیلی خب، اینم از وضعیت اینجا. دیگه من چایمو بریزم و بجهم به سمت ورکشاپ. این بچه رو خب اینجا اونجایی که ورکشاپ داریم برگزار میکنیم. اینم حیاتشه، اون زمینه کشاورزی و خیمه‌ست و این اونجاییه که ما هستیم توش. در میانه ورکشاپ اومدم عین یه معتاد چایی بر خودم بردارم و برگردم. این زمین پر از این سوراخ‌های ایجاد شده توسط این سنجابا. سنجاب هم نیستش، یه چیز دیگه ای شبیه سنجابه، چیز شبیه بین موش صحرایی و سنجابه، نمیدونم اسمش چیه. به هر حال واحد بدون گاز ما. گفتم فردا برامون گازو نصب. خلاصه حسابی قرامو زدم. امروز قراره اسنپ میکر رو که دستگاه 3D پرینت و لیزر کاتینگر رو اسمبل کنم. بعد حالا خودم که یعنی نه از اسمبل کردنش هم میخوام فیلم بگیرم. I don't know if there's like any personal interest that makes you want to like come up with this. خب الان ورکشاپمون تموم شده، بعد اومدیم یه چیزی بخوریم. خب اون روستایی که هیچی نداشت. بعد الان اومدیم یه جایی، این چیز خیلی جالبه، داشتم صحبت میکردیم، داشتم فکر کنم که ما تو فارسی شهر داریم، استان داریم، بعد روستا داریم. دو تا کلمه مختلف باشه، مثلا شهر یه چیزی میگیم شهر، بعد مثلا تو ساخته یه محدوده که ساختمان خودشو داره و محدوده خودشو داره و حتی مثلا رستوران خودشو این چیزی میگیم. حتی مثلا شهرک میتونه یه پارت، یک بخش از یک شهر باشه و خودش یه جای مستقل نیست. ولی اینجا خب به استان که میگم پراونس، به اون شهر کوچیکا اگه شهر مثلا بزرگی باشه، مثلا مثل تهران، اینجا میشه مثل وینیپگ، میشه ساسکاتون، میشه ونکوور، بهش میگن
سیتی. اگه شهر کوچیکی باشه ولی هنوز شهریت داشته باشه، ولی خیلی مثلا اسکیل کوچیک، بهش میگن تاون. اگه دیگه مثلا واقعا روستا باشه و خیلی شهریت نداشته باشه میگن ویلیج. ولی اینجا تاون به حساب میاد. اسمش از میدستون، بین لیتل پاینی که ما ورکشاپ داریم برگزار میکنیم و یک شهری به اسم لویدمینستر اگه اشتباه نکنم، که یه شهریه روی مرز آلبرتا و ساسکاتچوان، ولی جزو آلبرتا به حساب میاد، ولی خب نصفش این وره. حالا خلاصه اینجا نزدیک‌تر بود ولی اینجا غذا بخوریم. مثل اینکه پیتزاش خیلی معروفه توی این تمامه. حالا ببینیم چی میشه. از اومد از دور و برم یه فیلم میگیرم که پایان روز رسمی ورکشاپ رو تموم کنیم، ولی خب میشه روز سوم سفر، ولی روز اول رسمی. خیلی خستم. بعد خونه تختم نیست، میگم تخت نیست، مبلم نیست که لم بدیم، من میخواد همینجا دراز بکشم. پیتزای چیکن پاپایز چون اسم انگلیسی میگم، نصف فارسی جویه شدم چون همکارم انگلیسی صحبت میکنه. اینم غذای اینجاست. گفت بهمون ریت نمره بدید خوشحال شیم. آقا بالاخره فهمیدم اینا چیان. اسمشون گوفره. بعد معادل فارسی ندارن چون اصلا تو ایران همچین چیزی نداریم. مثلا معادلش میشه موش کیسه داری، همچین چیزی. مال شمال در واقع قاره آمریکا و مرکزشه. بعد خیلی مثلا که خفنن، توی تونل زدن. همینجوری زمین رو نگاه میکنین، سوراخ سوراخ کندن، ایه بر رفتن ایه بر در اومدن و مثلا که خونه خراب کنن واسه کشاورزا، محصولاتشون رو خراب میکنن. بعد خیلی هم زیادن، همچه میلولن ولی بامزه. قیافشون یه چیزی بین موش و سنجابه. بعضیشون هم خیلی توپلن. نگاه نگاه نگاه، ای خدا. الان رفت توی راز بقایه برای خودش. همینجوری میچرخونی سرتو زیاد میشه. وای چقدر بامزه وایستاده.
آقا هر روزی که میگذره من میگم امروز آخرین روزیه که قول میزنم از فردا دیگه از طبیعت و ورکشاپ و اینجور ساعت میزنم، ولی خب هنوز به هنوزه. ما هنوز واحدمون مشکلات داره، هنوز گازشو وصل نکردن. شیر آب توی یعنی شیر آب که نه، راه آب توی حموم همچنان درست پایین نمیره، تازه توالت فقط دوباره درست شده، یه زمین توالت نداریم دیگه. و الان شب قبل تو هتل خوابیدیم، امشب هم تو هتلیم تا ببینیم فردا چه اتفاقی میفته. هر روز دارم به ما قول فردا رو میدن، حالا ببینیم چی میشه. الان دیگه از ورکشاپ پایین امروز زود برگشتیم، هر روز 6:30-7 تازه تموم میشیم. حتی مثلا دیشب تا ورکشاپ تموم شد و وسایل رو جمع کنیم و یه ساعتی هم تو را باشیم برسیم اینجا، مثلا 9 شب بود. امروز زودتر تموم شدیم، حرکت کردیم و الان ساعت 6 اومدیم چیزی بخوریم بریم دیگه استراحت کنیم. احتمالا میشم میشینم به ادیت ویدیو و یه سری متریال خریدیم برای ورکشاپ. و دیگه این که غذای اینجا اومد بهتون نشون میدم. این غذاش جالبه. این شهری که الان دیشب و امشب رو بودیم اسمش هست نورت باتلفورد توی ساسکاچوان. خانمه بهمون نوشیدنی نمیداد، میگفت سن قانونی ندارید. بعد آرژیمون رو چک کرد داد مزه هولی میده. حالا غذا اومد بهتون نشون میدم، میگم خوب بود یا بد بود. ایشالا از ویدیوهای بعدی اتفاقای بهتری ببینید، کمتر قور بزنم. واقعا به لحاظ روحی، روانی، جسمی همه جوره خستم. خیلی پرچالش بود این ورکشاپی که داریم برگزار میکنیم، واقعا چالشش و خستگیش از مهاجرت بر من بیشتر بود. نمیدونم، مثل نورمال نیست. Chicken fingers. What was this one? Chicken bacon burger. Chicken bacon burger. And peach martini. همه این قورا رو زدم. فعلا خدافظ تا ویدیوهای بعد.